بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام داریم به عموم اهل سنت و الجماعت، علما و همه کسانی که صدای ما را میشنوند. اینجا بزرگترین گروه مردمی اهل سنت در فضای مجازی است. تشکر ویژه داریم از علما و تک تک دوستانی که از مصاحبه اول ما حمایت کردند، اون رو منتشر کردند و مورد لطف قرار دادند. استقبال بی‌نظیر شما مردم عزیز از مصاحبه اول ما و انتشار گسترده آن به صورت خودجوش در گروه‌های فیسبوکی، واتساپ و تمام شبکه‌های اجتماعی سبب شد تا ما با قوت مصاحبه‌هایمان را با علمای عزیز اهل سنت و الجماعت ادامه دهیم. برای مصاحبه دوم در خدمت یکی از پرنفوذترین خانواده‌های اهل سنت ایران هستیم. استاد عزیز و ارجمند، استاد یحیی فاضلی. ولا يرضى له العصيان فانظر كيف تعصيه لمن تبدي له الشكوى. با سلام خدمت شما استاد گرامی. در ابتدا تشکر میکنم از اینکه قبول کردید در این مصاحبه حاضر بشید. با اینکه میدونم الان در کشور امارات هستید و برنامه‌های فشرده علمی دارید. برای شروع تقاضا دارم ضمن صحبت‌های اولیه با شنوندگان عزیز بیوگرافی مختصری از خودتان بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. در ابتدا سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیز و گرامی و همچنین خدمت تمام شنوندگان عزیز. من سید یحیی فاضلی هستم، دانشجوی رشته اصول فقه دانشگاه شارجه و فارغ التحصیل مدرسه دینی الفتح اسلامی دمشق و مدرس ادبیات عرب در حوزه علمیه شورت ملکی واقع در مشهد. در خدمت شما هستم. انشاءالله با کمک و یاری خداوند تا جایی که توانم باشد با شما همراه خواهم. سل العلماء من ورثوا الكتاب بهم بان الهدى نورا وضاء. استاد فاضلی، ما در ابتدای مصاحبه اعلام کردیم خاندان شما یکی از پرنفوذترین خاندان‌های اهل سنت و الجماعت در خراسان است. برای شنوندگان درباره خدمات علمی و دینی اجدادتان مختصری بفرمایید. بنده فرزند جناب مولوی سید ابراهیم فاضلی هستم. پدرم جناب مولوی سید ابراهیم فاضلی، ایشون حدود 30 سال هست که در منطقه مشهد مشغول هستند و از حدود 30 سال هست که مدارسی تأسیس کردند در سرخس و کلاس‌های قرآنی رو در مشهد برپا کردن و همچنین عموی بزرگوارم جناب مولانا سید محمد سعید فاضلی رحمت الله علیه، ایشون هم فارغ التحصیل دانشگاه مدینه منوره هستند. در منطقه تایباد و تربتجام و در اون مناطق خدمات ارزنده‌ای داشتن. اولین مرکز تحفیظ قرآن رو افتتاح کردند و در اونجا حوزه‌ای به نام جامعة الاحناف تأسیس کردند و همچنین عموی پدرم در جنوب خراسان، ایشون قاضی گزیک بودن و اونجا مدرسه دینی داشتن و الحمدلله تا الان هم هست و فرزندان ایشون و سلاله ایشون اونجا الان مشغول هستند و خود ما هم در مشهد هستیم. باصطفاء الله كنتم خير أمة أخرجت للناس. باصطفاء الله أنتم خير أمة قادة للناس. باصطفاء الله كنتم خير. دوست داریم برای شنوندگان عزیز بفرمایید کدام یک از فضائل ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها شما را بیشتر به خود جذب کرده است؟ فضایل حضرت صدیقه طاهره بنت صدیق عفیفه اعلم نساء العالمین بدون که قابل حصر نیست، اما جنبه‌ای که منو به خودش جذب کرده
اون علاقه و عشقی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت عایشه داشتند و همچنین علاقه و عشق و محبتی که حضرت عایشه به رسول الله صلی الله علیه و سلم داشتند. ابن عساکر حدیثی را از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت می‌کند که رسول الله فرمودند ما ابالی بالموت بعد ان عرفت انکی زوجتی بالجنه. رسول الله می‌فرمایند دیگه به مرگ پروایی ندارم وقتی که دانستم در بهشت همسرم تو هستی. این چه عشقی بوده و این چه علاقه‌ای بوده که رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت عایشه داشته. حضرت عمرو بن العاص از رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌پرسد ای الناس احب الیک یا رسول الله، ای رسول خدا کی رو از همه بیشتر دوست داری؟ قال عایشه، فرمود عایشه رو از همه بیشتر دوست دارم. این خیلی جای تحمل داره، خیلی فضیلت بسیار بزرگیه. این گوشه کوچکی بود از فضایل و جایگاه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها. تشکر میکنم از توضیحات زیبایی که فرمودید. استاد فاضلی، اجازه بدید سوال بعدی رو به احترام مخاطبین عزیز فیسبوکیمون از سوالاتی که در گروه برامون فرستادن بپرسیم. حتما شما مطلعید که متاسفانه روابط دخترها و پسرها در محیط‌های دانشگاهی به بهانه آشنایی برای ازدواج زیاد شده. به نظر شما این روابط بدون ضابطه جایگزین مناسب و مشروعی داره؟ شریعت ما حد و حدودی و ضوابط مهمی رو برای علاقه یک پسر و دختر رفع کرده و ما مسلمین و ما جوانها رو همیشه بهش ارشاد میکنه و تمسک به این ضوابط و مقررات رو دین مبین اسلام راه داشتن زندگی خوب در آغوش گرم خانواده میدونه. اگر ما بیاییم این علاقه ها و این روابطی که بین دختر پسرها هست رو بدون حد و حدود آزاد بذاریم، نتونسته جامعه از ریشه فرو خواهد باشید، خانواده ها به هم خواهد خورد و اخلاق و انسانیت زیر پا خواهد شد. اسلام علاقه دختر و پسر رو حرام نکرده، چون که علاقه و محبت یک امر فطری و غریزی. اسلام اومده تا این روابط رو به طور رسمی و به طور قانونی پیوند بده. لذا این عشق و عشقبازی ها و این علاقه هایی که قبل از ازدواج میشه جایز نیست، چون که شاید در ابتدا به اسم ازدواج شروع بشه اما در خاتمه خیلی بدی داشته باشه و به جز نگرانی، به جز نفرت چیزی دیگری رو به جای نذاره. لذا اگر کسی قصد ازدواج دارد به طور شرعی و عرفی دست مادر خودش رو میگیره و خواستگاری میره و دیگر جایگزین دیگری هم نیست. يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى. بعضی از روابط به صورت مجازی در اینترنت و واتساپ و به وسیله تلفن همراه است که طبیعتاً رابطه خیلی عمیق نمیشه. حالا سوال ما اینجاست که میشه برای انتخاب گزینه مناسب ازدواج با چند دختر در این محیط ها دوست شد؟ حقیقتا این غیر جایز هست، چون که خداوند جل علا شأنه در قرآن کریم زن مؤمنه و مرد مؤمن را وصف میکند و میفرماید والا متخذات اخدان، یعنی رسول خداوند میفرماید شما زمانی که خواستید با کسی ازدواج بکنید باید اون کس محصنات غیر مصافحات ولا متخذات اخدان باشه، یعنی محصن یعنی آنکه زناکار نباشد ولا متخذات اخدان، و آن دختری که دوستی نداشته باشد، یعنی دوست پسری نداشته باشد. وقتی که پسری در این فضای مجازی می آید با دختری رابطه برقرار می کند و آن دختر می آید اجابت می کند، معلوم است که این دختر شاید به چند نفر دیگر هم اجابت دوستی داده باشد. و همچنین خداوند
در وصف انسانهای مؤمن می‌فرماید ولا متخذی اخدان، مردهایی که دوست دختری ندارند. این حکمی است که در قرآن آمده، اصلا جایز نیست. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. با توجه به نزدیک شدن ماه محرم که هموطنان شیعه ما و گاهن بعضی از اهل سنت در این ایام به عزاداری برای حضرت حسین رضی الله عنه میپردازند، نکته اگر در این زمینه دارید استفاده میکنیم. من کمتر از اینم که توصیه‌ای داشته باشم، اما به برادران اهل سنتی که در میان برادران اهل تشیع بزرگ شدن و در ایام محرم مراسم هایی رو میگیرن، توصیه من این است که اولا اعتقاد نداشته باشند که این مراسم از جمله شعائر دین و امور دینی هست. یعنی زمانی که این مراسم رو برپا میکنن، یعنی اعتقاد نداشته باشند که این مراسم از امور تعبدی است. یعنی اگر آنها اعتقاد داشته باشند که این مراسم از شعائر دین است، از امور تعبدی است، از مسائل دینی است، این حرام و بدعت است. اما نه، این مراسم رو برپا میکنن که بهانه‌ای باشد که مردم جمع بشن، قرآن بخوانند و یاد رسول الله بکنن، یاد اهل بیت رسول الله بکنن، به دیگران غذا بدهند، به فقرا و مستمدان کمک بکنن و از زندگانی امام حسین دست بیاموزند و قیامی که امام حسین بر علیه ظلم کرد با این مضامین جایز هست. و بهتر اینه که یک سال گرفته بشه، یک سال گرفته نشه تا این شبهات هم رفع بشه. إخوتي بين الأنام أنتم قوم كرام خير من صلى وصام مؤمنين مسلمين. إخوتي بين الأنام أنتم قوم كرام خير من صلى وصام مؤمنين مسلمين. همانطور که میدونید زندگی اهل سنت در ایران با شیعیان گره خورده و حتی در بعضی مناطق با یکدیگر رابطه خانوادگی دارند. چه توصیه‌ای درباره رابطه شیعیان و اهل سنت در ایران دارید؟ غیر از احسان و برادری و نیکی و احترام به عقاید یکدیگر توصیه دیگری نیست. وقتی خداوند جل علی شأنه ما مسلمان ها رو به نیکی کردن به اهل کتاب دستور میده، میفرماید انت بروهم و تقسطوا الیهم. خداوند میفرماید به آنها نیکی کنید، به آنها عدالت رو برپا کنید، به اهل کتاب. پس رفتار خود مسلمان ها باید خیلی بهتر باشد. وقتی خداوند ازدواج با اهل کتاب، با یهود و نصارا را جایز می‌داند، از باب اولا ازدواج بین سنی و شیعه جایز هست. لذا مشترکات اهل سنت و اهل تشیع خیلی بیشتر از مسائل اختلافی است. پس باید این مسائل اختلافی که بین همه مذاهب هست دچار خدای نکرده دشمنی و کینه بشه، در حالی که هر دو دارن به یکدیگر و عقاید یکدیگر دارن احترام می‌گذارن. رباك ربك جل من رباك ورعاك في كنف الهدى وحماك سبحانه أعطاك فيض فضائل لم يعطها في العالمين سواك. و سوال آخر این که متاسفانه رسانه‌های غربی سعی می‌کنند داعش را به عنوان نماد مسلمانان جلوه دهند و جنایات این گروه را به عنوان خصوصیات دولت اسلامی معرفی می‌کنند. تحلیل شما نسبت به چنین گروه‌هایی و عقایدشان چیست؟ کارها و افعالی که الان داعشی‌ها دارن انجام می‌دهند، شما اگر در طول تاریخ نگاه بکنید، در حکمی که خود رسول الله داشتن و در حکمی که خلفای راشدین داشتن و اموی‌ها داشتن و عباسی‌ها و عثمانی‌ها داشتن، هیچ وقت چنین جنایاتی که داعش داره انجام میده رو انجام ندادن. و شاید جواب شما رو من در حدیثی که حضرت علی علیه السلام روایت میکند بتونم جواب شما رو در اون بدم. حضرت علی علیه السلام درباره فرقه ها و گروه هایی که در آخر زمان پیدا میشن میفرمایند، و واقعا این حدیث واقعا این رو از رسول الله شنیدن، چون که خود حضرت علی علیه السلام نمیتوانند
چنین گفته‌ای را از پیش خود بگویند، حتما از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدند. حضرت علی علیه السلام می‌فرمایند اذا قامت رایات السود فلا فلزموا الارض ولا تحركوا ایدیکم ولا ارجلکم. اگر دیدید که پرچم‌های سیاه بلند شد، سر جای خود بشینید و با آنها همراه نشید. هم اصحاب الدوله، آنها اصحاب دولت هستند. اینها صفت‌هایی است که شاید کسی بتواند بگوید که حضرت علی علیه السلام این داعشی‌ها رو دیده و داره اونها رو داره توصیف میکنه. رایات سود، اولین صفت، پرچم‌های سیاه. هم اصحاب الدوله، آنها اصحاب دولت هستند. اسم گروهشون دولت اسلامی. هم اصحاب الدوله قوم صغار لا یؤبع لهم. بچه هایی هستن که کسی اونا رو تحویل نمیگیره. شما ببینید هم بچه هستن. یک عالمی که سرشناس باشد اونها رو تایید نمیکنه. یدعون الی الحق و لیسوا من اهله. دعوت به حق میدهند اما اهل حق نیستند. شاید بیاین پاسپورت ها رو پاره بکنن که همه مرزها هم به دولت اسلام یکی هست، این کشورها ما رو از یکدیگر جدا کرده، ما همه برادریم. شاید در ظاهر خوب باشد. یا بیاید مثلا دست دزد را مثلا قطع بکنن یا زن را رنج بکنن، اما اونها اهل حق نیستن. اونها شرایط این را ندارن که بیاین این حدودی که خداوند وضع کرده را بیان اقامه بکنن. و در صفات دیگری می‌فرماید شعورهم مرخاص که شعور النساء. موهای بلند وحشتناکی دارن، هم مثل موهای زنها و موهایشون بلند هست. و فرمودن اسماءهم الکنا و نسبتهم القرى. به خودشون رو با کنیه معرفی میکنن. ابو بکر، اسم حقیقیشون رو نمیگن، ابو عاصم. و خودشون رو به شهرها نسبت میدهن. ابو بکر مثلا بغدادی، خلیفه اونها هست، ابو بکر بغدادی. حتی اینکه حضرت علی علیه السلام میفرمایند حتی یختلفوا فیما بینهم ثم یؤتی الله الحق ما یشاء. تا اینکه در بین یکدیگر اختلاف پیدا میکنند و خداوند حق را به هر که بخواهد میدهد. این مختصری از شاید بتونیم بگیم از غیبیاتی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم از گروه‌هایی که آخر زمان پیدا میشد در ضمن احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم باشد. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. تشکر میکنم از استاد فاضلی بابت وقتی که گذاشتید. مردم عزیزمون میتونن به غیر از فیسبوک مصاحبه های ما رو از کانال یوتیوب و آپارات پیگیری کنند و نظراتشون رو به ما انتقال دهند. أعظمها من كلماتي من الرحمن علينا بكتاب من رحمات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.